درود بر همه دوستان. درود. سلام. درود. صدام خوبه؟ بله. من یه موقع بلافاصله بگم، من به دانیال هیچ وقت توهین نمی کنم، من فقط به این ماهی پروفایلش اینو میگم. به خودش. آقا من کد خلم. آقا من خودم هم کد خلم. عزیزم خوب کار میکنی. آقا از اول شروع کنم تونتون بگم، چون من خیلی حرف دارم برای گفتن. آخر سر منو وارد ولا دلم پر از غم و غصه. مجید نالوتی اومد پس نفر من 4 نفر دیگه هست. مجید نالوتی اومد به من یه انگی زد و رفت. باشه تو دیسکورد خدمت بهت میرسم مجید جون. باشه از همه دوستان دعوت میکنم بیان دیسکورد جمهوری بی خدایان. اونجا از چپ داریم تا راست راست همه طیفی هستن از بی خدایا. صحبتای قشنگ هم میشه، خیلی هم جالبه. دوست دارم که همه بچه‌ها اونجا باشن. اینجا درسته آرمین گفت کمونیست نشه، ولی ما شما بیاید کمونیست بشید دورین، ما باز یه کار درستتون میکنیم. بعدش دیگه میخواستم بگم که خب میرسیم سر اصل مطلب. جناب آرمین، شما چه مشکلی با جمهوری فدرال روسیه داری و شخص رئیس جمهور پوتین؟ ببین شما نمیدونم، شاید کشور زندگی داری توی زندگی میکنی کانادا تحت تاثیر تبلیغات ملکه الیزابت که میخواد الان این جنگ نه شاید از نظر تو خنده‌دار باشه، از نظر منم خنده‌دار باشه. بگو که میخواد یه جنگی رو تو منطقه چاق کنه. خب ببین اگه شما الان من جواب بدم خب. من اگه تحت تاثیر تبلیغات کانادا بودم این همه علیه ترودو همین چند روز پیش صحبت نمی‌کردم که علیه مگه کانادا فقط ترودوه؟ مگه کانادا فقط رسانه‌های جمعی طرفدار ملکه به صورت مستقیم و غیر مستقیم میخوان آتش این جنگ رو چاق کنن در حالی که آگاهی از کانادا بسیار پایینه. آقا تو با ملکه مخالفی، تو با ملکه مخالفی باشه، اما من تو حرفات ببین شما تبلیغاتی رو کانادا نداره. ببین دی بی سی، ایران اینترنشنال، تمام اینا میان ویدیو میذارن و حتی شما خودت الان تو صحبتات گفتی شما گردان آزوف رو نمیشناسی. برید بزنید گردان آزوف یا آزوف باتلیون، اینا نیروهای فاشیستن، نجات پرستن، رسمن نجات پرستن و آنتی اسلاویانن و آنتی یهودیان. خب شما از اینا به عنوان این روحای ملیگرای اوکراین یاد میکنید، شما اصلا شناخت متاسفانه ندارید رو منطقه. ببین اون چیزی که تو اوکراین الان یه لحظه شما صحبتات کردید، من شنیدم، اجازه من صحبت ها بکنم، هر نقد داشتی با من بکن. ببین چیزی که الان تو اوکراینه، طبق قراردادی که اون وقت ورشو گورباچوف قبل موقع با اون رئیس جمهور اون وقت ریگان بستن، قرار بود که ناتو به شرق اروپا سرایت نکنه. این عهد و پیمانی بود که ناتو زد زیرش و حتی هم پیشروی کرد و هم حتی دخالت نظامی کرد. خب پیمان شکنی از طرف کشور مادر روسیه نبوده، از طرف ناتو بوده. دستاوردهای ناتو بعد در پس از 30 سالی که اتحاد جماهیر شوروی از هم پاشید، ببین من کمونیست نیستم، از اتحاد جماهیر شوروی هم دفاع نمیکنم، ولی عملکرد ناتو هم اونقدر درخشان نبوده که بخوایم حالا عضو شدن اوکراین درون و کشور درون رو افتخاری بدونیم. عملکرد ناتو اونی بود که رفت تو افغانستان اون جند رو به پا آورد، بعدم دومش رو گذاشت تو کولش، دوون فرار کرد. سگای انگلیسی رو از اونجا تخلیه کردن، اما مترجمایی که براشون کار میکردن رو تخلیه نکردن از زیر دست طالبان. جندی که جواب بدم. تو عراق زد ایجاد. خب بفرمایید. ببین اولا زیاد کلندن بذار من صحبت کنم. گورباچوف چرت میگه. خب اون قراردادی رو که با میگیم با ناتو داشت که ناتو تعداد کشوری که بهش اضافه میشه بیشتر نشه، نزدیک روسیه نشه، خب اینو هیچ جا نوشته نشده. خب شما اگه قرارداد میخوای میگم به من گفتن، خب من آدم حسابی قرارداد داری، هیچ قراردادی امضا شده نوشته شده، هیچ قرارداد رسمی وجود نداره. این اومده داره ادعا میکنه که به من اینو قول دادن. کی کجا کو
هیچ جا مثلا رو هیچ تنها کسی که این ادعا رو میکرد گورباچوف بود. من به من گفتن گورباچوف و یلسین هم یلسین دانیل دانیل میکروفونو دانیل من حل خب این زد زیرش ببند لطفا. آقا یا گورباچوف داره دروغ میگه، اومده به گفته به من این قول دادن به مردم روسیه که بیاد بگه که برای من این قول ازشون گرفتن که مثلا، یا راست داره میگه. خب اگه دروغ داره میگه خب پس این قوله که نبوده. اگه داره راست میگه خب گورباچوف احمق بوده که یه قراردادی رو قولی زبونی گرفته قراردادش نکرده. خب من موندم از استراتژی مثلا جیوپولیتیکس و اینا، شما فکر کنین ناتو باید بیاد یه قراردادی رو که امضا نشده قانونی نشده رو باید بگه که آها ما چون به گورباچوف گفتیم و با این قرارداد رو رعایت بکنیم چون مثلا میخوایم رو چون این حرفو بهش زدیم، این مسخره است. چه انتظاری دارین از ناتو که چیزی رو که قرارداد رسمی نشده رو بیاد حتما بهش رعایت بکنه؟ این واقعا مسخره است همچین انتظاری. یکی این، یکی هم این که دخالت نظامی ناتو توی این کشورهای مثلا نزدیک روسیه اینا. آقا جان اوکراین یک کشور مستقله، دخالت نظامی چیه؟ اوکراین داره از التماس داره میکنه از ناتو که بیاد کمکش بکنه. این داوطلب شما فکر میکنین اوکراین به عنوان یک کشور مستقل آیا داوطلبانه، آیا اجازه رو نداره که بیاد متحد بشه با یک کشور دیگه ناتو؟ شما یه جوری میگین دخالت، انگار مثلا ناتو داره به زور بدون اجازه اوکراین وارد، مثلا اصلا وارد که نشده، تازه اوکراین میخواد که وارد بشه و ناتو هم وارد نشده. اگرم بشه خوب، اصلا من میخوام ناتو وارد اوکراین بشه. من میگم شما خیلی جالبه، ناتو به عنوان یک کشور مستقل روسیه داره به زور میاد میگه وارد نشو، انگار مثلا انگار اوکراین اصلا کشور خودش مستقل خودش نیست. و ما داریم میگیم ناتو داره میاد دخالت میکنه. آقا داره دعوت داره میشه، داره میگه دارن دعوتش میکنن، به زور که نیومده. شما استقلال اوکراین رو به عنوان کشور اصلا به رسمیت نمیشناسین که بتونه با کشور دیگه اگه میخواد متحد بشه. واقعا مسخره است این حرف. داره دخالت میکنه، به زور که نرفته، روسیه است به زور. آقا روسیه به زور توی اوکراینه، ناتو با دعوت داره میخواد به کمک به اوکراین بکنه. فرق این دوتا رو نمیبینین؟ یکی این دخالت داره میاد میکنه، واقعا مسخره است. اینجوری میگه روسیه میگه که این کشور باید روسیه به کشورهایی که روسیه نیستن داره میگه شما حق اتحاد با هم ندارن. آقا شما کی هستین که دارید تعیین میکنی که کدوم کشور حق اتحاد با کشور دیگر نداره؟ تو کشور خودت نمیخوای متحد بشی با ناتو، متحد نشو. این دوتا که یک کشور میخواد با کشور دیگه عضو دیگه میخواد متحد بشه، به شما چه ربطی داره؟ بعد یه چیز دیگه، و الان همه کارهایی که نه من نمیخوام آروم باشم، تا این همه زورگوهایی، همه دخالتی که روسیه داره میکنه تو کشور همسایه‌اش، تازه داره نشون میده که چقدر فکر معلومه که این کشورهای همسایه روسیه میخوان عضو ناتو بشن. این همه روسیه داره میاد اینکه انگولکشون میکنه، خب معلومه از دلیل مشتری ناتو دارن میشن. انگیزشون تقصیر خود پوتین هم هست که الان تقاضا برای عضویت به ناتو رفته بالا. میگه اینا چرا همه میخوان عضو ناتو بشن؟ بخاطر تو، بخاطر تو داری داره چیز انگیزه عضویت ناتو رو خودت داری میبری بالا، چیزی که نمیخوای رو داری باعثش میشی. یکی خب بگو. بعد آیا اصلا بحث اینه که از نظر دانیل آیا اوکراین یک کشور مستقل هست یا نیست؟ هست دانیل؟ اوکراین یک کشور مستقلیه که دوبار همون ناتو و اتحاد غرب. یه لحظه اجازه بدید بابا، تاریخ اوکراین رو من سوال می‌پرسیدم. خب دوبار توش انقلاب یه بار توش انقلاب مخملی نارنجی کردن، بعد چهار سال سرنگون شدن به صورت دموکراسی، یه حکومت مایل به روسیه اومد سر کار، چون اوکراینیا و روسا برادران اسلاون، خب اگه همدیگر رو بخورن استخون همدیگر رو نگه میدارن. اما ناتو اومده اینجا شهر رفا کنه. ببین شما داری یه طرف گردانهای آزوفو داری، نجات پرستای فاشیست، نو فاشیستی که برید بزنید بخونید آخه وقتی تاریخ و مردم شناسی یه جا رو نمیدونید چرا درباره صحبت میکنی؟ بابا اوکراین فاشیست توشون هست. خب یه سری حزب جناب آرمی خان
دو سال بذار پیش، من بگم دو میدم. سال و نیم، نه سه سال و نیم پیش نه حکومت نه اومدن تظاهرات کردم تو جنبشی به اسم جنبش مایدان، حتی آدم ها رو زنده زنده تو ساختمان دادگستری سوزوندن، کسایی که اوکی طرفدار ببین دولت به قول معروف طرفدار روسیه بودن سوزوندن، این حکومت رو آوردن سر کار، دموکراسی آقا جان، کردن. دانیل جان، مثال برای جنایت دو جفت طرف هست بسیار زیاد. خب خب من خب پس مثال، منم تو همین میخوای مثال نمیگم، چرا بزنی؟ اینجا ما نه بیطرف نباشیم؟ لاقل بیطرف باشیم، لاقل یکی نه نگیم. من... نه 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 من بیطرف نیست، من بیطرف نیستم، من طرف دموکراسی ام، من طرف شما دموکراسی ام، طرفدار من دموکراسی؟ بله من طرف دموکراسی ام و طرفدار به رسمیت شناختن مرزهای کشور مستقل مثل اوکراین هستم و اینکه و قابلیت و به رسمیت شناختن قابلیت حق اوکراین برای اتحادش با هر کشور دیگه که میخواد و به رسمیت شناختن اکثریت مردم اوکراین که میخوان متحد باشن با کشور اروپایی و ارزش‌های غربی رو بیشتر از ارزش‌های روسی دوست دارن. من همه اینا رو میخوام یا به رسمیت بشناسم. من دارم از روسیه دفاع میکنم، تو شدی آدم روسیه، تو لایف چت بعد ببین یه چیز دیگه هم بگم، شما خیلی جالبه، تو داری میگی فاشیست و فاشیست و فاشیست، خیلی بزرگترین فاشیست خود همون پوتینه و دوست همه فاشیستای دیگه هم هست. شما یه چیز دیگه هم، خیلی خیلی ببین میهن خیلی به تاریخ پرستی، میهن ببین میهن پرستی رو با فاشیست نه قاطی نکنید. ببین از برادر نه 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 شما همین الان ببین ببین پوتین در فاشیسته، یه لحظه پوتین فاشیسته. خب باشه، نه نه بذار چرا من فاشیست، بذار من چرا ببین فاشیست، توی چرا توی بذار اولا توی خود اوکراین یه سری آدمای فاشیستی وجود دارن، یه سری کسایی هستن که اصلا جز همون نازی ها هستن. خب مردم میخوان این بینا اشاره بکنن، یه جوری میخوان تمام اوکراین رو، تمام مردم اوکراین رو، تمام سیاست اوکراین رو به خاطر یه سری گروه های ضد روسی که تو اوکراین وجود داره که نازی واقعا نازی واقعی هم هستن بیان بگن ای نگاه کنین اوکراینه. این واقعا خنده داره. شما تمام آمار رو نگاه بکنین، تمام رأی ها رو نگاه بکنین، تمام حزبای فاشیستی 1% یه سیت تو مجلس رو بیشتر تو اوکراین نیوردن. آقا جان رئیس جمهور، رئیس جمهور یا نخست وزیر الان تو اوکراین کدومه؟ بگو سری دانیان. رئیس جمهور یهودی هم هست، یهودی الان. دقیقاً می‌خواستم بگم رئیس جمهور الان اوکراین یهودیه. بعد مردم به ما میگن که اوکراین الان همشون نازیان. چه نازیایی هستن که یه یهودی رو میذارن رئیس جمهور یهودی داره؟ رئیس جمهور یهودی رو انتخاب میکنن، واقعا خنده داره. ولی خود پوتین رو اگه نگاه بکنین نزدیکترین دوست داشت، اصلا تمام مهمونیایی که میره نزدیکترین دوست داشت فاشیست ترین آدمای توی جهان هستن. سابقه مثلا. حمایت از فاشیستایی که داره، حالا اسمشون رو من برات میفرستم، من اسمشون رو یادم از برادر. این ملت بزرگ روس بود که آلمان نازی رو حق نکرد. آقا چی میگی شما؟ 20 30 میلیون، 30 میلیون روس کشته شد تا ارزش انسانی دفاع کنه. الان چه آقا چه رفتی داره؟ سلیمانی دا قاسم سلیمانی بود سال پیش شکست داد. تو از تو هم به همین حرفا چرت و پرت داری میزنی دیگه. قاسم سلیمانی هم چه ارتباطی داره الان اصلا؟ چه رفتی داره؟ خب بیا دفاع کن از قاسم سلیمانی با این استدلالات. خب قاسم سلیمانی من یه دفعه دفاع کردم ازش، یعنی اینجوری که شما فکر می‌کنید نه با قاسم تو نه یه لحظه اجازه بده به استدلالمو گوش کن. قاسم سلیمانی ببین به نظر من قاسم به یه لحظه اجازه بده، قاسم سلیمانی من یه دفعه ازش دفاع کردم اونجوری که شما فکر می‌کنید. قاسم سلیمانی مثل یه دستمال توالت بود، شما ما تحت خودت دوباش پاک می‌کنی بعدم میندازیش دور. و روسیه بزرگ همین کارو کرد تو سوریه، هر کی مسلمان کشته شد به دفع ما آتئیستا بود. من خودم گول نمیزنم. خیلی جالبه دانیل کلامت خیلی جالبه، لغتایی که استفاده میکنی من خیلی، مثلا میگی روسیه بزرگ، خب یه خورده برام جالبه که نگرش بزرگ دیگه، بزرگترین کشور دنیا. یه نگاه به نقشه بنداز، بزرگترین نقشه. مگه قرار فقط آفتاب تو کشور ملکه دانیل غروب نکنه؟ تستوسترونت داری حرف میزنی، بزرگ دنیاست. اینا مردایی که فکر میکنن همه چی بزرگتره بهتره یه دلیلایی برای این حرفاشون داره. خب یه چیز یه چیز دیگه بگم. ببین تو همش داری درباره تاریخ و این چیزا صحبت میکنی. خب تاریخ فقط برای آموزش ارزش داره.
این اتفاقاتی که اتفاق بعد قبلا اتفاق افتاده ربطی با آدمای امروز نداره. همه اون آدمایی که داری درباره صحبت میکنی همشون مردن. خب اونایش هم که نمردن الان 100 سال 90 100 سالشونه. خب ربطی با مردم امروز روسیه، ربطی با پوتین، ربطی با مردم اوکراین امروز نداره. مردم اوکراین امروزو من دارم درباره صحبت میکنم. اونها یه کشور دارن، کشورشون حق دارن خودشون تعیین بکنن که کشورشون به کدوم جهت میره و اونها میخواهند که به طرف الگوهای غربی و ارزش‌های غربی برن. شما عزیز چیزی از طرف ملت اوکراین صحبت می‌کنید؟ پوتین رو باید زد تو، پوتین رو باید زد تو سرش اگه بخواد دخالت بکنه. ببین پوتین به نظر من، رئیس جمهور پوتین به نظر من شخصی بوده که یک کشور در حال فروپاشی رو تبدیل به اون چیزی که الان شما میگی اقتصادش حالا در سطح ایتالیا باشه. آقا ثبات اقتصادی پوتین. که داره. آقا ثبات این کشور، این کشور، این کشور ببین این کشور شما الان گفت پوتین اوایلش که مسیر کار کارش عالی بود، اوایلش که مسیر کار کارش عالی بود، یه سری کارهای انجام داد که باعث بسیار رشد اقتصاد پوتین شد. من پوتین 10 سال 5 سال گذشته رو الان دارم نقد میکنم که واقعا برگشت علیه همون معیارهای اولیه خودش. برای همین شما اگه ببین مشکل استفاده از تاریخ اینه، شما یه سری چیزایی نگاه میکنین انگار یه کشور کارای خوبی کرده، بعد میان بر اساس اون معیارها از همه چیز دفاع میکنین. من حتی نه تنها یک کشور، خود یک شخص هم میتونم بیام دفاع بکنم از کارای اولیه‌ای که کرده، ولی کارای اخیرش رو بیام نقد بکنم. شما نمیتونین بیان بگید آها این مثلا شوروی سابق نازی‌ها رو شکست داده. خب پس معنیش اینه که هر غلطی الان از پوتین میکنه ما باید بیام ازش دفاع بکنیم. خود پوتین درست انجام داده جان دل. من به این نتیجه رسیدم که شما از انگلیس بزرگ دست بر نمی‌داری حمایت، منم از روسیه بزرگ. اینجا رو بس تموم کنید. اینجا رو آتش بس بدید. حرف آخر من اینه که یه پنده کار انگلیسی هست. واقعا هم کار انگلیسی هست. دایی جان ناپلونه. دایی جان ناپلونه. واقعا خنده داره. همه تون مثل همین. شما دایی جان ناپلون رو ببین. دایی جان ناپلون رو شما نکن تو سر من بزن. همه توهمی ها مثل همه. یا همه کارا کار یهودی هست، یا همه کارا کار ایلومیناتی هست، حتی تو چپه خودمون، یا همه کارا کار جمهوری اسلامیه، یا همه کارا کار چه میدونم شیطان پرست هست، یا همه کارا کار انگلیسی هست. همه چی رو باید ساده سازی بکنین، کلیگویی بکنین، یک عقیده بسیار ساده برای خودتون سازی تولید بکنین که بتونه همه چی رو توجیه بکنه. خب چون دنیای پیچیده براتون سخته، باید بتونین یک دلیل برای همه چی پیدا بکنین که دنیا رو ساده بکنین، بتونین همه چی رو با اون یه عقیده توجیه بکنین. همون خدای خدا پرستاس که همه چی رو باهاش همین هر جا که یه جواب هنگ داره میزنی، هنگ داره میزنی، هنگ داره میزنی، هر جا دقیقاً هر جا که یه جواب منطقی برای خودمون نداریم یا خلاف اون عقاید سیاسی حالا یا هر چیز مؤسس، دقیقاً میایم از این واژه استفاده میکنیم. عزیز برادر انگ داره میزنی. خیلی از کارا تقصیر انگلیس نیست، ولی خیلی مواردی هم هست که انگلیس مستقیم یا غیر مستقیم توش نقش داره، ولی انگ داره. کسی اینجا ادانه کسی ادانه تو داری به من نکنی. البته دوستان اشاره کردن کار بهاییام هستش. نه نگه این حرف رو نزنی. نه این کار اونا هم میتونه باشه. نه کار اینه. ببین یه چیزی دانیال جان، تو داری خودت به من داری کلی گویی میکنی. من اینقدر حرفام نظرام مختلفه مستقل از هم. من کلی انگلستان رو من نقد کردم، کانادا رو نقد میکنم، آمریکا رو نقد میکنم. تو اینا رو در نظر نمیگیری، کلی گویی میکنی. ما داریم به تو حرف میزنیم. تو وقتی به همه عقاید مثلا من نمیدونم مثلا نمیدونم مثلا نه تو بذار یه لحظه بابک جان، تو اصلا نمیدونی من چجوری نتیجه گیری میکنم از حرفام. تو داری برای خودت به یه ساده سازی میکنی، میای تصمیم میگیری که من چجوری به نتیجه میرسم بر اساس یه چیزایی که دوست نداری من دارم میگم، بعد تو میگی من دارم به تو هنگ میزنم. تو اصلا انگار تو مخ من هستی، فکر میکنی قابلیت اینو داری که بدونی که من دارم چجوری به نتیجه میرسم. این ساده سازی خودت نشون میده که خیلی راحت به نتیجه عجیب غریب میرسی دیگه. تو یه نتیجه منو دوست نداری، میای فکر میکنی که من تحت تاثیر یه تبلیغاتی قرار گرفتم که نگرفتم، و اون با چه قدم با چه عقیده خیلی مسخره ای. تو فکر میکنی تو کانادا مردم تحت تاثیر تبلیغات ملکه انگلستان قرار گرفتن؟ واقعا این خنده داره. بعد ادعا میکنی که آگاهی داری از تاریخ و اینا وقتی به همچین عقایدی داری. رسانه‌ها که رسانه‌های
من دست کم در مورد رسانه پارسی زبان میدونم که همشون لندن نشینن. حالا شما میتونید بخواد میشین میتونید بگین نه نیستن، اون دیگه مشکل تو. خب بگذاریم از این موضوع. از برادر میخواستم بگم اون که دوستان میان به شما میگم برنامه کم شده اینا، من معتقد نیستم. هر انسان یه پتانسیلی داره، هر چی که ادعاش میشه که به قول من این، ما متاسفانه یه جمعیتی هستیم که منتظر بقیه پرچم رو هوا کنن ما بریم برای اونو هورا بکشیم. آقا هر کس هر کجا، ما به عنوان خردگرایان هر جا هر کجا هستیم، اندازه اون چیزی که میتونیم و حتی بیشتر از اون چیزی که در توانمونه باید سعی کنیم که کار کنیم. نشینید دست بذارید دو دست هم دیگه و منتظر باشید که امید آرمین نوابی بیاد براتون کارو بکنه، بابک بکنه، قاسم بکنه، فلانی بکنه، اون بکنه، اون بکنه، دکتر علی سلیمانی بکنه. اینا خودتون تلاش کنید آقایون و خانمای آتئیست خردگرا، هر جا که هستید تلاش بکنید برای روشنگری. ما برای زندگی بهتر، امیدوارم که البته توی زندگی بهتری که در نظر میگیریم روسیه بزرگ همیشه پابرجا بمونه. ما برای زندگی بهتر به نور بیشتر، نور بیشتر، نور بیشتر احتیاج داریم. قوم اقتصاد روسیه بزرگ از ایتالیا کنید. آقا بزرگ نیست، بزرگ نیست. برو نقشه رو نگاه کن. برو نقشه رو نگاه کن. با اون نقشه بزرگ هیچ غلطی نتونست. برو نقشه رو نگاه کن. قطب جنوب هم میخواستم بگم قطب جنوب هم بزرگه. قطب جنوب هم از اون طرف از اون طرف بیام آرمین با هم بریم قزلالا چه کار میکنیم والی ولادی وستوک صاحب پشت گوشتونه تو کانادا. روسیه با همه اون بزرگیش نه بذار من این بابا خند واقعا خنده داره چقدر روسیه. نه بذار من میتونم کنم چون نمیذاری. روسیه با اون همه بزرگی بذار من یه جمله تمام بکنم. این واقعا خنده داره که چقدر فکر چقدر پوتین چقدر بیورزه است که با این همه با این همه زمین به این بزرگی، با این کشور به این بزرگی، یه اقتصاد به اندازه ایتالیا نتونست درست بکنه. یعنی میگه این همه بزرگه، خب پس واقعا بیورزه تر از اون چیزی هم هست که تو فکر می‌کنی. یه ضرب المثل روسی تمومش می‌کنم. میگن کرملین یه شبه ساخته نشده. تموم نکن اجازه بده. ولی داره یه شبه داره داغونش میکنه. گفتتون آرمین جان شما هم بمونید دیگه. بمونید. همه گفت تکراری زدی آرمین در مورد اون قضیه. اون سه بار امروز گفتی. خب تو دنیل مقیاست بزرگی نباشه دیگه. ببین وقتی که هی میگی بزرگی من یاد اون مثاله میفتن که میگن آقا کمیت به حساب مهم نیست، کیفیت مهمه. مش میدی گرفتی قضیه رو دنیل؟ بزرگی زیاد چیز نیستش، کیفیت. من موافقم. من موافقم. ولی به قول ارمنیا گاماس کاماس. آرزوی موفقیت دارم برای همتون. موفق باشید. به هر حال همیشه کیفیت رو بچسب. ایران هم یکی از بزرگترین کشورهای دنیاست. مقایسهش بکن با اکثر این کشورهای کوچول مچولی توی اروپا، کدومش الان بهتره؟ واقعا یا او جا ما زمین داریم. خب خاصا چیکار با این هم اصلا هیچ ارزه هیچ کاری ندارین. این همه زمین دارین هیچ کاری باش نتوسته بکنین. در مورد بزرگی بزرگ روسیه مثلا بحث میکنیم، حالا دیگه بزرگ یا کوچیک یا هیچ. یاد